اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم و پیروکارهای ابا عبدالله علیه السلام، خدمت شما در سلسله انتخابات 2024 و مخصوصا حلقه پی بی 42 یعنی 42 میخوایم بعضی مطالب را عرض کنم. استوام که در اول ما حمایت خو از برادر عزیز و محترم ازمو علامه علی حسنین که از حلقه پی بی 42 بال شده، ما حمایت خو اعلان مونم و امیدوار استم که تمام مؤمنین و مؤمنات و جوانها مخصوصا رشته دارها دوستها در 8 فروری در برپور انداز علامه علی حسنین برادر را کسته حمایت کده و اوت خو را انداخته و کامیاب مونه. انشالله کامیابی از برادر عزیز مو است. البته سوال ممکنه در ذهن شما پیدا شده باشه که چرا ما برادر محترم علامه علی حسنین را حمایت کدوم در انتخابات و در انتخابات 8 فروری و در حلقه پی بی 42. ما میخواهیم بعضی از مطالب را در صورت سوال بیان کنم و امیتر قبل از انتخابات این سوالات و جوابات شکسته بیدم. اول سوال امیه که خدمت شما بیان کردم که چرا ما حمایت خو از علامه علی حسنین اعلان کردم. ایره ما انشالله در دیگه ویدیو به طور تفصیل ما بیان منم که چرا ما حمایت کردم. ای اول سوال. دویم سوال که بسیار آدم منی سوشل میدیا مینگرنه دا منی ممکنه منی مردم منی اذهان جوانها انداخته موشه یا منی ذهن جوانها هسته او یکی آیا دین و مذهب و خصوصا مذهب تشیع آیا به سیاست تعلق داره یا نداره. اگر سیاست تعلق نداره که بعضی سیکولر افراد مگه اونها را مو باید بیان کنی و نکات اونها را باید مو انالایز کنی و مورد تزیه قرار بدی و جوابهایشی بدی. آیا واقعا یعنی اسلام گرد که سیاست تعلق داره آیا مو میتونی بگی اسلام تمام شی سیاست است؟ خب اینا زیر یمزید دویم سوال از مو که آیا دین و مذهب و مخصوصا مذهب تشیع کدی سیاست تعلق داره یا نداره. و باز امین یک سوال دیگه پیدا میشه که آیا اسلام درباره حکومت داری یگو حکم داره یا نداره. آیا مسائل فردی را زیاد بیان کده، آیا مسائل اجتماعی را زیاد بیان کده، آیا اسلام فقط نماز روزه و بعضی از مخصوص های عبادی هست که عبادت ها را انجام بدی دیگه گو کار نداشته باشی. آیا اسلام فقط ایره گفته که به طور تفصیل، البته به طور تفصیل که وقتی مو نهج البلاغه را توخ کنی، روایات را توخ کنی، قرآن کریم را توخ کنی، جوابهای از نداده شده. برحال مو یک نوع انداز و مطابق مسائل روز ای جوابها را سوالها را ببخشین جوابهای شما در خدمت شما بیان مونی. سوال دیگه ای که آیا واقعا اسلام و مکتب تشیع اگر که سیاست تعلق داره و او نظام امامت را میخواست که اسلام یا اهل بیت او را لاگو کنه که واقعا حقیقتا نمیسته که نظام امامت را باید بریشی کار کنی، زمینه سازی کنی. خب علی در این زمان راههای ازی که نظام امامت را مو اپلای کنی یا نظام امامت را مو بریشی زمینه سازی کنی کار کنی، آیا واقعا در انتخابات که سمیگری ای رکاوٹ هست برای نظام امامت یا نه؟ یکی از راهها و یکی از زمینه هایی هست که مو زمینه سازی کنی برای نافذ شده نظام امامت که برحال ایرم باید مو در صورت سوال بیان کنم که آیا اسلام و مکتب تشیع واقعا مطلقا بالکل قبول نداره که انتخابات را قبول نداره یا باید مو که انتخابات باید بایکاٹ کنی یا نه؟ اگر اسلام انتخابات را قبول داره و جمهوریت را قبول داره، شرایط چی است؟ جمهوریت دینی و جمهوریت سیکولر و دیگه مسائل ها زیر این سوال پیدا میشه که مو انشالله ایرم جواب شی سری فرصت میدی. و یک سوال دیگه ای که بسیار میتونه دمزی بابت انتخابات شنویه که و شده البته در منی سوشل میدیا موشه بعضی از برادران ازمو که در این سوال مایا و بیس مبایسه موشه و یکی آیا مثلا آلی که در انتخابات مو ایسا گرفتی، آیا انتخابات ایسا گرفتو من پارلمان رفتو ام پی جور شدو وزیر جور شدو معنیش است که یک حکومت طاغوت را قبول کدو مترادف شی هسته یا که یک حکومت ستمگر یا که یک حکومت ظالم
همکاری کدو خو نیست که در انسان انتخابات کامیاب شد و در پارلمان رفت. یک سوالی بسیار مهم است که باید ما جواب شده بدی. و البته علامه علی حسنین صاحب که است جوابایش هم تا یک حدی داده، لیکن ما میخواهی که در تفصیل به صورت سوال ریزه این جوابها را که است بدی و امیدوارم که شما ویدیو رو گوش مونین و ویدیوهایی که دیگه مایه زبات که بیان منم اونها هم شما هم گوش مونین هم شیر مونین و هم سیتیسفای مونین خود خوره که واقعا در زی زمان ما باید چیکار کنی در انتخابات است بگیری یا نگیری. در مطابق مثلا یک حکومت را بعضی هم گوی حکومت طاغوت است. اگر واقعا حکومت طاغوت است خب باید مثلا مثال کے طور پر ما باید سیول نافرمانی کنی دیگه، باید ما بیلی بجلی، بیلی گیس، بیلی آورا و یک بلوک دیگه چیزهایی که در زیر حکومت یک طاغوت مدر و زندگی مونی باید ندی دیگه. خب لازمه ای ازی که ما حکومت را کچی ندی، خب این یک بلوک چیزهای دیگه هم مایا. و سوالی مهمیه که ما قبلا هم یک ویدیوی بسیار مختصر جور کردم که خب بر فرضی که ما انتخابات را قبول کردی، بر فرضی که مثلا ما گفتی که تشیع مطلقا انتخابات را که کچی بایکاٹ کنی قبول نداره و یک راهی هشته، یا مثلا انتخاباتی سه گرفتو مساوی یا مترادف با همکاری با یک حکومت ظلم و جور نیست که ما انشاءالله ایر بیان مونی. آیا واقعا قحطی بود که یک عالم باید انتخابات حصه بگیره؟ این قحطی عدم بود که علی مجبور شده که آقای علی حسنین برادر عزیز ما در انتخابات بال شده؟ چرا کو کس دیگر بال نکردین؟ چرا کو کسی غیر عالم را بیان نکردین؟ آیا باید علما در انتخابات حصه بگیره یا نگیره؟ ما ایرم ان شاء الله جواب شی در تفصیل آینده قبل از انتخابات ما اینا را میدم ان شاء الله. و امی قصد منی بر یکیش بگم که در این زمان وارد شدن یک عالم در میدان سیاست و در میدان انتخاباتی بسیار بسیار ضروری هست و در نظر از ما اگر یک عالمی که صلاحیت در پشتوانه مردم و مردم پشی است و یعنی پشتوانه مردم داره، سپورت داره و اچه خاصه ووت بینک داره، اگر اونجی یک عالمی ساده نشده در نظر از ما او خیانت کرده. و همینطور بسیاری از سوالهای دیگه‌ای که در ذهن افرادها نه سوشال میدیا ما اونها را وقتا فوقتا قبل از انتخابات اگر وقت بود اونها جوابایش میدم. باز امیدوار هستم که مردمی از ما در تعداد زیاد 8 فروری در انتخابات حصه میگیره و برادری از ما را آقای علی حسنین را کامیاب مونن که فایده هایش انشالله زیبات شما مینگرنین و او مستقبل یعنی یک فیوچری ببخشید یک فیوچری بسیار روشن را شما انشالله حتما مینگرنین. دیگه سوال های دیگه هم هست انشالله ما اونها را در فرصت جواب میدم. یک سوال دیگه که در ذهن من اومد که آیا اگر در انتخابات حصه گرفتی آیا فوج یا استبلیشمنت یا ریاستی ادارها اینها خوزوال آدم را انتخاب کده آیا ایتر هسته یا نیه؟ ایرم انشالله ما جواب شمیدی که بعضی از یک پارتی همیشه ای گاب را میزنه که ما ایرم جواب شی انشالله میدی. امیدوار هستم که ویدیو رو شیر منین، توغ منین تاخیر را و برای واتساپ گروپ ها منی وایبرز یا منی فیسبوک ایر شیر کنین تاکه ما سلسله ویدیویی که در سلسله انتخابات شروع کدوم و انشالله که درو ریکارد کده راییم اینها در دیگه افرادها بیرسه، در مؤمنین مؤمنات بیرسه، در خواهرها بیرسه و در برای جوانها بیرسه تا اونها سیتیسفای شونه و در انتخابات به تعداد زیاد شریک شونه و برادر از ما را کامیاب کنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.